آخه چند وقت پیش من یه ویدیو ساختم درباره چشم سوم، بعد توضیح دادم که این بخشی که میگن تو مغز برای چشم سومه نیستش، دروغ دارن بهتون میگن، مقاله علمی هم حتی گذاشتن. بعد یکی زیر همون گفت چشم سوم هم فعاله. بعد مردم بعد بیان بگن داداش همین الان به صورت علمی توضیح داد نمیشه. بعد همه نگاه کنیم منم یاد بده، منم میخوام. بعد اینم زرنگ دخترها رو میبره بهشون یاد بده. بعد داشتم فکر میکردم که خب منم همین سنا بودم 13-14، دلم میخواست، فکر میکردم من یه آدمیم از همه خفن‌تر، میتونم این چیزها رو یاد بگیرم، سعی میکردم تست کنم. بعد پادکست 6 ساعت بود صدا اینجوری میکرد آ او ای، 6 ساعت با صدای بلند اینو گوش میدادم با هدفون، فکر میکردم الان مغزم همه چی توش باز میشه. بعد هیچ تأثیری هم خب مسلما نداشت که داشت که میگفتم دیگه. گفتم بذار اینا هم این مسیر رو برن، متوجهشن اینجا گول بخورن بهتر از اینه که یه جا دیگه سرشون کلاه. این حداقل ضرر خاصی براش